دل خود گرم کنی و چه زیباست کنار یاران. مجموعه دومی از اشعار افشین یداللهی. یک روز می آیی که من دیگر دچارت نیستم، از صبر لبریزم ولی چشم انتظارت نیستم. یک روز می آیی که من نه عقل دارم نه جنون، نه شک به چیزی نه یقین، مست و خمارت نیستم. شب زنده داری می کنی تا صبح زاری می کنی، تو بیقراری می کنی من بیقرارت نیستم. پاییز تو سر می رسد قدری زمستانی و بعد گل می دهی نو می شوی، من در بهارت نیستم. زنگارها را شستم دور از کدورتهای دور، آینه ای رو به توام اما کنارت نیستم. دور دلم دیوار نیست، انکار من دشوار نیست، اصلا منی در کار نیست، امنم حصارت نیستم. لذت ببر از این که گرفتار تو هستم، از این که زمین خورده آزار تو هستم. ویرانی من فرصت آباد شدن بود، مدیون همین عشق ستمکار تو هستم. وقتی گریبان عدم با دست خلقت می درید، وقتی ابد چشم تو را پیش از ازل می آفرید، وقتی زمین ناز تو را در آسمان ها می کشید، وقتی آتش طعم تو را با اشک هایم می چشید، من عاشق چشمت شدم. نه عقل بود و نه دلی، چیزی نمیدانم از این دیوانگی و عاقلی.